پشت پرده این مدیتیشن واقعا چه خبره؟ چجوری کار میکنه؟ چه اتفاقی میفته که باعث میشه مدیتیشن برای ما مفید و مؤثر باشه و زندگیمون رو دچار تغییر و تحول بکنه؟ توی ویدیوی قبلی راجع به این صحبت کردم که چه نوع مدیتیشنی مناسب چه کسیه و برای اینکه بفهمید که چه نوع مدیتیشنی رو باید انجام بدید، اول شما باید تایپ شخصیتیتون رو پیدا کنید و بعد راجع به انواع مدیتیشن یه سری اطلاعات به دست بیارید تا بدونید که کدومش برای شما بهتره و باعث تغییرات بیشتری در شما میشه، کدومش میتونه شما رو به چالش بکشونه. اما سوال اصلی تو این ویدیو اینه که اصلا مدیتیشن چجوری کار میکنه؟ پشت این قضیه چی مخفی شده که باعث تغییر تو حال و احوال ما میشه؟ نقطه طلایی این داستان اینه که ما قرار اینجا یاد بگیریم مدیتیشن میخواد به ما کمک کنه که تفاوت بین احساس و فکرمون رو تشخیص بدیم و بتونیم آگاهانه با زیاد کردن احساسمون یه خورده از افکارمون کم کنیم. یعنی که احساس کردن و فکر کردن با هم در یک قاب نمی گنجن. دو تا کفه یه ترازو هستن، دو تا سمت اله کلنگ که اگر یکی سنگین تر باشه دیگری سبک تره. و ما قراره که تو مدیتیشن به صورت خودآگاه کفه ترازویی رو که احساس در اون قرار داره سنگین تر کنیم. چون زندگی ما آدم ها دیگه به جایی رسیده که کل عمرمون شدیم فکر کردن، فکر و خیال. غذا میخوریم انقدر درگیر فکر و خیالیم که اصلا متوجه نمیشیم غذا چه طعمی داره یا اصلا غذایی که خوردیم که تموم شده. قراره بریم پیاده روی، نه لطافت هوا رو متوجه میشیم، نه صدای پرنده ها رو میشنویم، نه نم نم بارون رو حس میکنیم. تمام حواس پنجگانمون کنار گذاشته شدن، فقط فکر تمام ما رو در بر گرفته. شدیم آدم‌هایی با بدن کوچیک و سرهای خیلی بزرگ که این بدن کوچیک داره این سر بزرگ رو مدام جابجا میکنه. فرمان اتومبیل رو دادیم دست افکار. افکار شدن ارباب، شدن راننده، به هر سمتی که بخوان میرن و ما رو میکشونن و انگار که ما اصلا هیچ کنترلی روی اونها نداریم. در صورتی که زندگی ما باید اینطوری باشه که بتونیم هم از حواس پنجگانمون و هم از افکارمون استفاده کنیم به صورت خودآگاه. هر زمان میخوایم بو کنیم بتونیم بو کنیم. هر زمان میخوایم بچشیم بتونیم بچشیم. هر زمان میخوایم ببینیم بتونیم ببینیم. هر زمان هم خواستیم فکر کنیم فکر کنیم. ولی این افکار انقدر ذهن ما رو در بر گرفتن که انگار بدن رو گذاشتن کنار. بدن دیگه هیچ چیزی رو احساس نمیکنه، نه لطافتی رو لمس میکنه، نه بویی رو استشمام میکنه، نه زیبایی رو میبینه. فقط افکار. فکرهایی که نه به خاطر اینکه خوبن بهشون میپردازیم، به اونا میپردازیم چون نمیتونیم بهشون فکر نکنیم. و ما تو مدیتیشن یاد میگیریم که چجوری احساسمون رو غلبه بدیم بر افکارمون. قراره تو مدیتیشن هر زمان که توجهمون از نفس کشیدنمون خواست فراتر بره، هر زمان که باز بعد از چند تا نفس متوجه شدیم که ذهنمون پرواز کرده به سمت یک سری فکرهای 10 سال پیش و 5 سال آینده، برش گردونیم سر جای اصلی خودش. متوجه احساسمون بشیم، متوجه نفس هامون بشیم، بالا پایین شدن قفسه سینمون. و این کاریه که مدیتیشن با ما میکنه. و این حرف من اصلا به این معنا نیستش که افکاری که ما داریم همیشه افکار بدی هستن. مسئله حجم این افکاره.
مسئله غیر قابل کنترل بودنشونه، وگرنه فکر کردن یکی از بهترین و ارزشمندترین قابلیت‌های انسانه. اما زمانی باید ارزشمندتر بشه که بتونیم اونها رو کنترل کنیم. یعنی که اونها سوار ما نشن، بلکه باید سکانشون در دست ما باشه تا با اراده ما این سمت اون سمت برن. و خب به اینجا که میرسه حتما با خودتون میگید که خب پس من باید که برای اینکه بتونم افکارم رو کنترل کنم باهاشون بجنگم، باید خاموششون کنم، باید ازشون دوری کنم، من باید ازشون رها بشم. ولی مسئله اینه که اصلا قرار نیستش که ما این کارو بکنیم، قرار نیستش که ما با افکارمون بجنگیم، اونها رو بندازیم دور. قراره که توی مدیتیشن فقط یاد بگیریم که بین این دوتا تعادل برقرار کنیم و اگه بتونیم یه کمکی کفه ترازو رو به سمت احساس سنگین تر کنیم، افکار خود به خود خودشون کم رنگ میشن. چون اول ویدیو گفتم این دوتا با هم در یک قاب قرار نمیگیرن. سنگین شدن یکی به معنای سبکتر شدن دیگریه و مدیتیشن همین کمک رو به ما میکنه. باعث میشه یه خورده احساسمون رو جدی‌تر در نظر بگیریم، از زندگی لذت ببریم، بتونیم مفهوم چیزها رو بفهمیم، بتونیم لمس کنیم، بو بکشیم، احساس کنیم در کل. و به افکارم هر زمانی که نوبتشون میشه اجازه ورود به ذهنمون رو بدیم، نه هر زمانی که خودشون دلشون میخواد. و اگر حالا من از شما بپرسم که چرا مثلا ناراحتین، چرا حسودین، چرا مریضین، چرا اتفاقاتی بدی براتون میفته، دلیلش همش یه سری فکره. یه سری فکرهایی که ما خودمون تو ذهنمون میاریم، بهشون زیادی بال و پر میدیم، پرورششون میدیم و بعد تبدیل میشن به باور زندگی ما. اصلا انقدر بزرگشون میکنیم که فکر میکنیم واقعی هستن، در حالی که اینها واقعیت زندگی ما نیستن، فقط افکاری هستن که دیگه زیادی بزرگ شدن. و شاید بعضیاتون الان این حرف منو نپذیرین، به این دلیل که افکار دیگه زیادی در زندگی شما سوار هستن و فکر کنید که مشکل واقعا دنیای واقعیه. اما مشکل دنیای واقعی نیست، نوع نگاه ما به دنیای واقعیه، نوع فکر ما به دنیای واقعیه. و ما با تغییر نگاهمون میتونیم دنیای اطرافمون رو واقعا تغییر بدیم. با تغییر فکرامون، با اندازه نگه داشتنشون میتونیم دنیای واقعی دور و برمون رو کاملا عوض کنیم. و این حقیقتی هستش که مدیتیشن برای ما انجام میده، برای ما کار میکنه. کمکمون میکنه که بفهمیم اون حسی که اون لحظه داریم واقعیه، بویی که استشمام میکنیم واقعیه، لطافتی رو که لمس میکنیم واقعیه، نه اون چیزی که فکر میکنیم. آخه جالبترش اینه که ما اتفاقا دقیقا برعکس اینو برداشت میکنیم تو زندگی. یعنی فکر میکنیم که اون فکر واقعیه، دنیای واقعیمونه و این احساس خواب و خیاله، اینه که ارزشمند نیست. در صورتی که برعکس این واقعا در جهان هستی جاریه. زندگی همون چیزیه که در اون لحظه داره اتفاق میفته، همون طعمیه که از غذا احساس میکنید، همون بویی که از یک گل استشمام میکنید، صدایی که میشنوید. فکرهای گذشته و تصمیمات آینده که واقعی نیستن، شما اونها رو ایجاد کردید در ذهنتون. و مدیتیشن بهتون کمک میکنه که بینشون یک تعادل برقرار کنید و کفه ترازو رو به سمت احساس سنگین میکنه. و این پشت پرده واقعی مدیتیشنه، کاری که با زندگی شما میکنه سنگین کردن کفه ترازو به سمت احساسه، تا بفهمیدی که این احساسه است که واقعیه، نه اون چیزی که فکر میکنید.